درود به دوستان عزیز، آرمین هستم. اومدیم با یه آموزش خفن از بازی وانس هیومن. این قسمت میخوام کلا کریدل ها رو بگم و خود کریدل اصلی و میمتیکا. پس حتما تا آخر ویدیو ببینید. سعی میکنم یا بخشبندیش کنم یا اگه بخشبندیش هم نکردم حتما همه رو به حالت قسمت بندی بهتون بگم. پس بریم برای ویدیو. بخش اول خیلی ساده میام سراغ اینجا یه سری تقریبا قدرت هایی هن که حالا طی داستان که میری جلو براتون باز میشن، افکت دارن روی کریدلتون. همون چیزایی که میسازید، همون چیزایی که باهاشون انجام میدید، بیشتر روی خود متا هیومنتونه. مثلا چجوری نوشته دمیج 20% دمیج بالاتر میده موقعی که پیستول و شاتگان میگیرید، ریلود یک امو بیشتر داره، دمیج اینقدر میده به SMG رایفل موقعی که داخل دستتون و LMG، ریلود 10% بهتر میکنه و جایگذاری خیلی راحت تر میکنه، 20% دمیج اینو میده به اسنایپر رایفل و کراسبو، به میل وپن هم همینه، ریکاور استامینا رو خیلی بهتر میکنه. اینجا اولشه، سیژن اوله. حالا مثلا اینو میزنی میاد اینجا، اینو میزنی میاد اینجا، اینو همه رو باید باز کنیم، ولی من توضیح میدم براتون. اینجا اسمش مستر تاکتیکاله که دمیج بیشتری برای گرینید انداختن میده، دمیج بیشتری به دیوینستون میده موقعی که حمله میکنید و حالا دیونس خب میدونید ای رو میزنی حمله میکنی. اینو دیگه بهتون گفتم، یادم گرفتید همون ویدیو اول. اینجا نوشته مثلا موقعی که هیلینگ میکنید یه مقدار افکتش بیشتر میشه، یه سری تایمش کمتر میشه. اینجا باز دوباره من میل وپن دمیج هیومنه که بهتون میزنن کمتر میشه. حالا دیگه چیزایی که واقعا خوبه، من همه رو یه جا گیر میارم داخل ویدیو کوتاهی بهتون میگم این بخشو، چون این بخش ویدیو کوتاهی میخواد. و این بخشم که الان میخوام بریم، این بخش رو هم اول بهتون بگم خیلی بخش مهمیه، ریستش هم نباید بکنید، هر دفعه ریست خیلی کمی میده، بذاریدش. اگه تا اینجا حالا این ویدیو رو دیدید یا میبینید که من اینا رو باز دارم توی ویدیو خیلی کوتاه بهتون بگم که خیلی آفنسیو. تا لول 50 هم که برید خوب، الان دیگه لول 60 کنم مکسش باشه، اینم از این، پس بذاریدش. حالا اینجا 4 بخش ما داریم: بخش ساخت و ساز، البته ببخشید بخش ماین کردن و اونجور چیزا، حالا اکسپلورینگ، بخش کرافتینگ، بخش فارم و بخش بیلدینگ. حالا اینجا نوشته لاجستیک، ولی خب من میگم کلا بخش فارم کردن چیزا. در وهله اول میام اینجا این بخش. خب من بهتون میگم چی که موقعی که میزنید چی میاد، چی ساخته میشه. و قبل از اینم که شروع کنم اینجا بگم شما با این مین پوینت ها میتونید خرید کنید، حالا بهتون میگم کجا، و این انرژی رو هم نیاز دارید. از داستان رو خیلی ببرید جلو، همچنین تاکید میکنم تسکا رو همش ببرید چون خیلی از اینا میتونم. حالا یه روش فروش هم هست، باز بهتون میگم عجله هم نکنیم. خب این بخش من سلسله وار میام جلو که قاطی نکنیم. خب مثلا اول این بخشو میرم پایین، بعد این بخشو میام که قاطی نکنید، پشت بند همه به هم ربط دارن. اولین چیزی که میزنید این دستگاه رو میسازه. این دستگاه متالایی که اکسپلور میکنید داخل کل این هر جا که میرید سرچ میکنید میرید به این، همه رو باید بدید به این. حالا اینجا هم اگه باشه براتون میزنمش، فقط من اینو بهتون توضیح بدم. اینجا میگیرید میندازید، خودش میاد روی این اسکراب، هرچی اسکراب بود تیک همه رو بزنید حالا بره. حالا جلوتر که بریم دیگه رو خود اون چیزا نشونتون میدم، چون حالا من خیلی خودم ندارم. پس من فقط بهتون میگم دیگه خودتون دستگاهشو برید بسازید، بدونید طرز کارش چجوره. اینجا در وهله اول یه دونه این دستگاه رو بهتون میده که این سه تا متریال رو میسازه: گلاس و زغال و کوپر قالب شده. میاد پایین تر، همین اول بازی اینا رو باید بزنید. این کوپر آیرون اکس رو بهتون میده که باش میتونید خود کوپر رو بزنید، سنگ و جور چیزا هم بیشتر میشه. لولش که میره بالاتر متریال بیشتری بهتون میده و دیرتر خراب میشه. بعد حالا من اول از اینور بگم اینا اور دیتکتوره، یعنی موقعی که اینو میزنید فقط متریال رو بهتون نشون میده، اول او رو بهتون نشون میده، بعد 2 لول میاد بالاتر، بعد مثلا میبینید سنگا و اون کوپرا رو بهتون نشون میده، بعد مثلا یه لول میاید بالاتر که لول آخرشه
کلا هر چیزی که ماینش راحت تر باشه بهتون نشون میده. موقع هم که میگیرید میذاریدش داخل ارقامتون میزنید سرچ کلی میکنه سنگا رو نشونتون میده. مثلا میگه آیرون اینجاست، اونجاست، اینم اونجاست، اینم از اینم که نوشته جاهایی که سری جایی که ریسرچ میکنن فسیلیتی ها و جاهای مهم رو میزنید دور اطراف مثلا میگه آقا این فسیلیتی با این چقدر باد فاصله داره. اینم از این. بعد موقعی که میایم پایین میرسیم به این هم همون داخل متریال ها ساخت، همون داخل اون دستگاه بالایی داخل این ساخته میشه و میتونید مثلا برونز کرافت کنید. اینجا که میاد این یه سری چیزه که بهش بنزین رو میدی تبدیلش میکنه به باکس و پکیج که یه مقدار مثلا بهتره. حالا اینو اگه نزنیدم فیول عادی استخراج کنید از ماشینا هیچ مشکلی نداره. فیول هم الان فعلا اولش از ماشینا میاد. حالا روش‌های بعدی جایی داخل مپ هستن میرم بهتون میگم اونجا معدن فیوله. اینجا برونز که باز یه دونه پیک اکس، اینجا هم یه تایپ جدیدی از متریال میتونید بسازید که با آیرون ایر 5 تا آیرون اور ایر چیه ایر خو هوا استیل میسازید با 10 تا سنگ. موقع که سنگ میزنید گریول بهتون میده. اینو میتونید بسازید. حالا دیگه روش بگیرید بهتون نشون میده. حالا من اینا رو خریدم اینجا فعلا هیچی نزده. میتونید ریست هم کنید که ریست به نظر من نزنید مگه یه چیزی اشتباه رفته باشید. اینجا هم که استیل اکس، اینم هیچ، اینم یک کوره جدید بهتون میده که با برق کار میکنه. خب با برق که کار میکنه اینا رو میخواد، استیل رو میخواد، کوپر، الکترونیک پارت و استاندارد پارت که اینا جلوتر که برید بهتون میگه. و این فرقش با قبلی اینه که زغال نمیخواد، اون یکی زغال میخواد و اینه که راحت ساخته میشه. دو بار همزمان دو تا هم میتونه بسازه، نه هر دفعه اینو تموم کنه اینو تموم کنه بره بعدی. خب حالا اینجا استاپ میکنیم میایم میبریم. این از همه مهمتره. سعی کنید در وهله اول به این برسید. به نظر شخصی من برای ماین کردنتون به این که برسید اره برقیه برای درخت. یعنی اگر در مثلا 10 دقیقه 30 تا چوب بیارید پایین، 1000 تا 2000 تا اصلا 3000 تا بهتون ماین بده، بهتون چوب بده، با این داخل 10 دقیقه 7000 تا چوب بهتون میده. خیلی شدیداً خوبه. این یکی از اون چیزای مهمیه که بهتون میگم حتما بسازیدش، خیلی مهمه. بعد میشه 2 لول. این الکترونیک دریلش یه مقدار بعد لولتون تا 30 بره، 30 و اینا بره، داستانو به جلو که بهتون یه سری قابلیت ها بده که با یه سری متریال ها که برید لوت کنید بیارید بسازید. لوت کردن فسیلیتی ها از همه مهمتره. اینجا هم یه بخش ماینیه که از این دیوییشن ها که داریم میذاریم باش کار بکنه، از زمین ماین میکنه. اینم خیلی به نظرم خوبه، ولی خب اول اینا رو بزنید، چیزا مهم و ماین خودتون بکنید، حالا بعد برای لول های بالاتره. حالا اینجا که من اینو نخریدم نگاه کنید نوشته برای آنلاک کردنش اول اینو بخرید که ما اینو خریدیم، حالا مثلا میتونیم آنلاکش کنیم، ولی مثلا الان اینو ما نمیتونیم بخریم چون اینو آنلاک نکردیم، ولی حالا اینو میتونیم بخریم قبلیش آنلاک شده. خب میگه اینقدر میخواد، 7 تا میخواد که مثلا ما الان 7 تا رو داریم، 42 تا داریم، ولی کلا میگه 7 تا رو داری 2000 تا انرژی میخواد که ما مثلا 11000 تا انرژی داریم. و موقعی هم که آنلاکش میکنی یه سری چیزای دیگه باش آنلاک میشن و یه سری آپشنا بهتون میده و یه جایی هم ساخته میشه. اینم که لول ادوانس ماینینگ که دیگبی بوی میاد روش کارم میکنه. خب توضیحاتی هم داده. حالا اینم از اینا. اینجا هم که یه تیرچه آهن میتونید بسازید با آلومینیوم اور که خیلی هنوز من خودم پیداش نکردم، با اسید. خب اسید خیلی مهمه، اینو بهتون میگم اسیداتون رو زیاد خرج نکنید. حالا ساختش دیگه سخته، برای بعداً لول ها بالاتره. اینجا هم که یه دونه دیگه است. اینجا هم که میتونید تونگستینگ بسازید که اینم دوباره یه متریاله که برای ساختنش توکنستون اوره که جلوتر که برید به این مناطق که این سنگا رو داره میرسید، همون اول نمیرسید. اینم یه دونه دیگه است که حالا اینا رو هم بهتون گفتم، اینم بخش ادوانس و اونجور چیزاشن. این بخش کلا بهتون گفتم، الان دیگه میدونید. حالا اگه سوالی هم داشتید بپرسید، یه حمایت هم تا اینجا بکنید. خب این بخش کرافتینگه، این یه مقدار زیادی پراکنده است چون بخش اینجا رو که میزنید اینو بهتون میده که میتونید یه سری چیزا عادی داخلش بسازید، داخل خونه که داره. ما اینجا میایم سمت
این سلف ریوایو همون اول بگیریدش بسازیدش. ساختنش خیلی راحته. خب همه چیزا رو بهتون میدن ولی خب فوق العاده خوبه. موقعی که میزنن ناک میشید کیو رو میگیرید و سلف ریوایو میشید. حالا یه سری کولداون هم داره ولی خب خیلی کمه. این از این بخش. میایم من بذارید بخش بغل اول بهتون بگم چون کمه. اینجا امینیشن لول 1. موقعی که لول 1 میزنید خیلی فوق العاده عادیه و کوپرن. خب یه دونه گان پاودر بهتون میده که با اسید و اونجور چیزا راحت داخل انمی زدن گیرش میارید. اونم صاف سولفار هم که سنگیه، زغال هم که داره. این هم دیگه خب تیر امینیشن پیستول و شاتگان و اسمجی و رایفل و سنایپر و LMG رو بهتون میگه. تیر هم بهتون میگه، تیر کوپر بهتون میده. خب لول بعدیش دیگه تیر چیزا رو بهتون نمیده، قدرتشون رو بالاتر کرده. خب این دیالو ساختش یه مقدار سنگین تر شده. این لول 3 اینا رو که میسازه تیرا خیلی قوی تری استیل بهتون میده و HE یه سری تیرا HE یا گرینید لانچر رو بهتون میده و اینم که یه سری فیولن یا یه قدرت خاصی دارن. حالا اینم بهتون بگم. بخش بعدیش هم که باز هم گانان، بخش بعدیش هم که خیلی قوی ترن و SMG شدید داخلشون خوب شده. این بخش هم که دیگه لول آخر و لول عالیه. هر کدومشون خدا میدونه چقدر داخل چیزه. حالا گانه هم که این تیرا رو میخورن روشون نوشته. این از این بخش. این بخش گیر لباساتون رو میایید میسازید اینجا. این دوتا تایپ گان هم بهتون میگه همون اول که بسازیدش. این هم خب بیسیک وپنن، تایر 2 میشه فکر کنم. این هم که میزنید اسنایپر رایفل LMG بهتون میده. این هم که میارید بالا بلوپرینت ها رو بهتون میده که یه سری بلوپرینت ها رو میتونید یا گیر بیارید یا بسازید. این هم که بهتون میده یه فسیلیتی که ساختش اینا رو میخواد که ما الان شاید بتونیم بسازیمش. حالا با این لول من نگرفتمش. اینجا راکت لانچر رو بهتون میده و ساخت اموشو. پایین تر که میاد گیر ادوانس رو بهتون میده که با برق کار میکنه. خودی که لولتون بالاتر میره خیلی راحت بخوابتون بگم. اینم از این بخش. خب حالا بخش HP ریکاوری. اینا موقعی که میگیرید هر دفعه که لولش رو بالاتر ببرید، حالا اینجا HP ریکاوریه، بعد میای اینجا. حالا من این بخش ستون رو بهتون بگم. اینجا یه دونه ادوانس تولز بهت میده، تولز بهتری و بیشتری میتونید با این بسازید با این چیزی که بهتون میده. بعد اینجا لول بعدی میشه که همون هیلتون بهتر میشه. اینجا هم دوباره ادوانسش میکنه، بیشتر میتونید بسازید تولزاتون. مثلا اون اره برقی داخل لول 2 هست ولی مثلا داخل لول 1 نیست. اینا هم باید در نظر بگیرید. هر لول هم که بالاتر میبرید متریال کمتری میخواد، متریال بیشتری ساپورت میکنه و خیلی چیزای دیگه. اینجا هم که ریکاوری خیلی بیشتری بهتون میده. این هم از این بخش. حالا بخش بعدی اینجا یه سری بخش اکسپلوسیو و متال میاد میذارید میسازید. این درون، حالا این بخش درون بخش تقریبا میگیریدش، بقیه رو باش دیاکت میکنید یا انمیا چند تا هن، کجا هن، چجورن، این برای اون به درد میخوره. این یه بخش دیفنسیوه که خودتون میتونید بشید پشتش در وهله اول فکر کنم و در وهله دوم هم خودش اتوماتیک هم میتونه کار بکنه، خیلی قویه. این هم که باز بهتر درونه. این بخش گرینید میسازید. این هم بخش باز دوباره مین و اونجور چیزا هن که اتوماتن. اینا احتمالا حدس میزنم که اونجوری داخلشون نوشته. بعضیشون با برق کار میکنن. اینا حالا این مثل این حتما 100% با برق کار میکنن. بعد داخل تاورچی ها قرار میگیره. این هم ورتکس گرینیده که حالا بعضی جا به دردتون میخوره. اینجا هم یه دستگاه بهتون میده که میتونید باش دوباره از این مواد ها، از این قدرت ها بسازید. بیشتر بخش گرینیده این ستون. اینجا هم یه سری شیلد والن که برای دیوارا یا برای اسکنر دیوارا یا مثلا بیشتر اینجا بیشتر جوری که نوشته برای بخش اکسپلوسیون. حالا یا بخش دره یا من خودتونه، حالا جای دیگه هم میتونید استفادهش کنید. اینم کلا بخش اکسپلوسیون که اینا رو بهتون میده که حالا دیگه اگه بیاید اینجا نوشته آقا مثلا برای انمی خوبه، نمیدونم برای بعضی از یوزرها خوبه، بعضی از اون چیزایی که استفاده میکنید، اینا هم دیگه داره. و
این بخشم به کل انگار تموم شد. بریم سراغ بخش بعدی. این بخش خوبیه، بیشتر غذا و آب و اچ پی و نوشیدنی و اونجور چیزاست. بخش ماینینگ و اونجور چیزا هم داره که یه جایش خیلی مهمه. در وهله اول اینو میزنیم که یه دونه آشپزخونه، یه دونه تقریبا آجاقگاز آشپزخونه بهتون میده. اینا رو هم میسازید، ولی خب مثلا هر کدومش یکی یه روز بیشتر وقت ندارن، حالا لولشون هم پایینه. مثلا این پرتقال میخواد، این تربچه میخواد برای شوگر درست کردن شکر، برای سالت مثلا از آب دریا میخواد، نه آب این وسط مپ، آب بغل حاشیه رو میگیره. مثلا حالا این ماشروم میخواد، اینا رو میتونید لود کنید برید بسازید. هر کدومش یه دونه است، یه روز بعدش از بین میره، خراب میشه. اینم که گوشت ماهی و گوشت قرمز رو میتونید با همون درست کنید. بعد بذارید ببینم کدومشون، اینا همه ماشاءالله خیلی قویه. من ستون بغل اول برم. اینجا پلانتینگ، میرید بیرون این خاک رو میذارید، یا حالا خاک عادی رو میذارید، سید رو میذارید داخلش، سید که پیدا میکنید دانه، بعد اینجا میسازیدش. بعد برای دستگاه بعدی، اگه این جیبم درات، برای دستگاه بعدی داخلش غذاتون یا اون غذا خراباتون یا حالا هر چیزی رو میذاری تبدیل میکنه به کود. این از این. بعد این یه باکسیه که خیلی بهتره، عموما برای دیویشناتون هم استفاده میشه که بعضی هاشون برای مثلا اون حال خوبشون نوشته گل بغلمون به کار پلانک. اینم از اونه، اینم کوده، اینم یه نوریه که سرعت چیزو بالا میبره، سرعت اون رشد گیاها رو. اینم باز کوده، اینم باز کوده. خب این بخش این از این. حالا اینجا نوشته ایر، این دستگاه رو میزنید، این دستگاه بهتون میده، میزنیدش، ساختش خیلی آسونه و گوشت رو بهش میدید خشک میکنه، ماهی رو میدید خشک میکنه. ولی خب مثلا نگاه کنید میگه آقا 40 تا انرژی میده، با نمک هم کار میکنه، باید نمک بذارید و مثلا یه مقدار از آب میاره پایین چون نمک داره، آب بدنتون. این هم لول 2 که روغن میسازید و یه مقدار غذاهای بهتری، انرژی بیشتری میده، مثلا 60 تا انرژی میده، اینا مثلا 40 تا انرژی میده، مثلا لول 1 مثلا 30 تا انرژی میده، انرژیشون بالاتر میره. اینجا یه دستگاه جدید میده که با برق کار میکنه، حالا اینجا نزده و دیگه مثلا غذاهای بهتری درست میکنید. اینا فول انرژی بهتون میدن. حالا این که انرژی بهتون نمیده، این خستگیتون رو از بین میبره، چون یا باید بخوابید یا از این قرص باید بخورید که خیلی مهمه. و اینجا مثلا آب و غذا با هم دیگه بهتون میده، 50% انرژی 50% آب، خیلی خوبه. این خیلی باز میگم مهمه، اینو حتما بگیرید. یخچال غذایی که شما درست میکنید یه روز یا 2 روز بیشتر نمیمونه، نهایت 3 روز، حالا تا این جایی که اومده. ولی موقعی که اینو درست میکنید هم میتونید ازش یخ بیارید بیرون، آب که بهش بدید، خواب پرو واتر که بعدن میسازید، هم غذا رو که میذارید داخلش شدیداً تا 9 روز میمونن، یعنی 9 روز آنلاین. امروز که من ساختمش تا 9 روز دیگه قابل استفاده است، شما غذا قابل استفاده میکنید. ولی امروز اگه غذایی درست کردید با اونا، یه روز دیگه فاسد میشه، تبدیل میشه به غذای خراب. بعد اینم که یه دونه دیشز جدید بهتون میده و یه دونه دستگاه جدید بهتون میده، میتونید برید و بزنیدش. اینجا هم نوشیدنی‌ها رو بهتون میده که میتونید نوشیدنی‌ها انرژیزا بسازید. باز دوباره اینا فقط مثلا بهتون آب میده و او خستگیتون رو برطرف میکنه که لژندری ان، خیلی خوبه. این هم غذاهای کامپوت بهتون میده که HP مثلا این بهتون میده، انرژی بهتون میده، مثلا اینا دیگه خیلی چیزای خوبی بهتون میده. این لولش هم که دیگه کلا یه چیزایی میسازید که شدیداً قویه، یعنی موقعی که میخورید 1000 تا چیز بهتون میده. اینم که بهتون گفتم. یه بخش دیگه هم داره اینجا، اینو موقعی که میگیرید یه سری چیزایی که خودتون میسازید برای فروش، بقیه نمیاد داخل مپ کوچیکشو میبیننش و میان دیگه یا حالت تریدون به متا هیومنای دیگه میتونن استفاده کنن، بیان بخرن و به شما انرژی میده یا مثلا یه سری چیزا میده. اینم خیلی مهمه. اینا اول 5 تا میتونید بسازید برای دیوییشناتون. حالا من یه لحظه بیام بیرون، اول 5 تا از اینا میتونید بسازید. نگاه کنید 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. اونو که باز میکنید اون لول رو مثلا حدوداً چقدر بهتون بگم، ای بابا، اینو که باز میکنید میشه 10 تا. من الان بازش کردم. لول یه بعدی دیگه من همین الان میتونم بازش کنم دیگه، 20 تا میتونم بزنم، ولی دیگه 20 تا دیوییشن کلا خیلی زیاده، من الان 10 تاش هم ندارم. اینا باشن بعد دیگبی بوین یا
مثلا چیزی که باش دعوا میکنید، این جارو برقی، نمیدونم هزار تا چیز دیگه که داخل بازی هستن دیگه میتونید بیاید بزنید. اینم از این بخش. اینم که بهتون گفتم، اینم که میگیرید باش بازی میکنید، یه سری متریال و انرژی خاص بهتون میده، بقیه هم فکر کنم بتونن استفاده کنن. بعد دیگه حالا بیایم بعد این بارون جمع میکنه، آب بارون رو جمع میکنه، میکنهش به درتی واتر، یعنی آبی که غیر قابل استفاده است. خب بعد اینجا منبع آب، فقط میتونید او آبایی که جمع کرده گذاشت داخل بطری میذارید داخل این و یه حالت مثلا استوریج. خب میاید پایینتر، فیلتر میاد که میاد آب و فیلتر میکنه و تبدیلش میکنه با آب که میتونید مثلا استفادهش کنید. اینجا واتر پامپ، یه پمپیه و مثلا اگه یه پمپ بغل آب باشید بذارید داخل آب میکشه و اون آب میاد تبدیل میکنه به چیزتون، به آب کثیف که مثلا دیگه لوله کشی میکنید میاد داخل پمپ و اونجوری کار بال خودش انجام میده. به برق نیاز داره، اینم بهتون بگم. ساختش هم که خوبه، من مثلا میتونم بسازمش، خیلی فعلا آسونه برای لول من. حالا من تا اینجا بیشتر نساختمش. بعد اینم که باز دوباره ربطی با آب و پلنک و اونجور چیزاتون داره که اگه بزنیدش یه مقدار مثلا آبدهی میکنه به پلنکاتون، دیگه نیاز نیست خودتون برید و آب بدید بهشون، دیگه خودش اتوماتیک بهشون آب میده. اینجا هم که یه پمپ که دیگه لول آخرشه، خیلی استوریج بیشتری داره. این از همه باز دوباره میگم اینم خیلی مهمه، سولاره. شما از یه لولی بالاتر میرید دیگه چیزاتون رو باید برقی کنید. حالا مثلا برای لول 1 4 تا بیشتر این نمیگیره جا داخل خونتون، 4 تا بیشتر از اینا نمیتونید بذارید. مثلا یخچال رو بهش وصل میکنید، اون آهنگری یا اون کوره جدیده رو بهش وصل میکنید که بهتون گفتم. مثلا دیوییشن ها، دیگبی بویا رو باید بهشون وصل بکنید که اون مودشون بهتر بشه. پس خیلی مهمه، حتما بزنیدش. و اینم که مثلا یه سری چیزای سنسیتیویتی بهتون میده، درای برقی بهتون میده، باکس بهتون میده. این خیلی مهمه برای اره برقی ها، اینم خیلی باید بزنیدش استفادهش کنید. بعد اینجا هم یه پاور جنریتور بهتون میده که مثلا اگه این خروجی 15 تا بهتون میده، مثلا آقا این بهتون 25 تا میده یا یکی بیشترش میکنه. اینم پاور هم دیگه، هرچی بالاتر میری دستگاه بهتون میده. این پاور مثلا با آب کار میکنه، مثلا این پاور آپگرید لول 2 شه، من همون دستگاه این یکش بود این دوش بود. اینم ادوانس جنریتوره که با آب و با پاور و اینم بهتون میده. سولارای هم که 25 تا قدرت بهتون میدن، حالا اگه 4 تا بذارید. اینم از اینا. بریم برای بخش بعدی. این بخش هم بخش خونه است. من برای خودم لول 1 فعلا فعال کردم، بیشتر داخل بخش پایینی نرفتم چون درگیری چیزی ندارم با پی وی پی، ولی خب حالا بیشترش میتونید بکنید. اینجا که وودن سپلای بهتون میده، چیزا خیلی عادی بهتون میده. اینجا لارج استوریج بهتون میده و استوریج پرایویت. شما که داخل تیمتون باشید همون اول دسترسی به همه چیزتون داره، هم تیمیتون. شما هم دسترسی به هم تیمیتون دارید، چیزا استوریجی که داره، ولی این دیگه نمیتونه همه بیان داخلشون. یه مقدار پرایوسی چیزایی که نیاز دارید میذارید داخل اون، حجمش هم کمه. اینم پلان که حالا چوبن. اینم تخته که حتما باید بزنیدش، یکی چیزای مهمن. حالا ما چجوری بیام پایین، از بغل بیام پایین. اینا بعد بخش دیفنس هن که بعضی اوقات درگیری که دارید با جونورا، اینجا کریچرها میان، اینا دیفنس میکنید حالا باهاشون یا حتی انمیا. اینجا هم ترپن، اینم گانا روش تست میکنید، اچ پی چیزا رو بهتون نشون میده. اینم باز یه سری دستگاه هم با برق کار میکنن و دیفنس میکنن. اینم که یه سری لوپایی هن که بره روشون انمی فکرم میفرستشون بالا. اینم که باز لول 2 خیلی قویه. اینم یه لول دیگه است. اینم فکرم یه باتری بسازه، حدس میزنم این شاید یه باتری باشه، حالا خودم نزدمش. اینجا هم که لول بعدیشونه، لول بعدیشون. و اینا که نوشته اینا لول رنج دارن، این مان نزدیک، اینم مان دوره. خب اینم از این. بعد شما حتما اینم فعال کنید. این برای این چراغاش خیلی مهمه، برای موزیکش خیلی مهمه. میتونید استفاده کنید و مود دیوییشناتون رو بهتر کنید اون جونوراتون رو.
بعد اینم تموم شد. اینجا هم که گیر استوریج بهتون میده. استوریج هایی که فقط یا وپن داخلشون قرار میگیره، حالا وپن هایی که لوت میکنید یا اون لباس هایی که لوت میکنید بیرون رو میتونید مختص بیارید بذارید اینجا. این هم که یه چیزایی هن، مثلا فیشتنگ بهتون میده، ماهیا رو میتونید کالکت کنید بیارید اینجا. یه سری چیزای دیواری بهتون میده که گانا رو بذارید روش یا روش نوشته مثلا بنویسید. اینجا باز دوباره بهتون برای کرافتینگ میده. اینجا باز روف بهتون میده، سقف بهتون میده. اینجا باز دوباره کرافتینگ برای بیس ساختن بهتون میده. و اینجا لول 2. اینم باز به نظر من خیلی مهمه، من دوست دارم بگیرمش. اینجا موقعی که لول 2 بشه، نگاه کنید الان بذارید من این تریتوری بهتون نشون بدم. بالا گذاشتمش بالا، آره گذاشتمش بالا. نه بغله. اینم حالا بیس من کاملش هم نکردم. نگاه کنید اینجا یه سری لیمیت داره، تا 300 تا ساخت و ساز بیشتر نمیتونم انجام بدم که اینجا برام زده مثلا این یه دونه از اینا داری، 2 تا در داری، اینا داری، لیمیتش اینقدره. اینم لیمیت فسیلیتی هایی که دارم تا 100 تا دلار، مثلا نمیتونم 100 تا از اینا بذارم، بقیه رو بذارم. اینم چیزایی که از بیرون لوت می‌کنیم می‌ذاری داخل خونه یا دکورن. اینم پاور جنریتوره که تا 4 تا بیشتر نمیگیره، میدونم 4 تا. و مثلا الان ما تا هستید هم خودتون بریم و اینو آپدیت کنیم که مثلا بشه لول 4. اینجا میزنید نشون میده چقدر میبره، کانفirm رو میزنید، اینجا هم کارفیرم میزنید، کانفirم، و لولش احتمالاً بیشتر بشه که بله. اینجا نزد، بی رو میزنیم، ببینم باید بی رو بزنیم، ساخت و ساز، بذارید ببینم اینجا میاد. نه نیومد، ولی خب میدونم 100% اینجا لول 2 رو فعال کردیم. حالا اینجا نوشته اگه مثلا لول 2 رو شاید فعال کنیم، حالا نوشته تریتوری آپدیت یعنی محفظمونو، فقط نوشته موقعی که آپدیت میکنید فسیلیتی ها اوورلپ میشن و نباید کنار جاده اونجور چیزا باشه. خب یه سری هشدارایی داده، میگه مثلا داخل فسیلیتی ها یا جاده ها یا چیزا نباشه، حتما جای آپدیتش کنید که باز باشه، هیچ چیزی زیاد اطرافتون نباشه و اونجوری. که حالا من فعلا لول اپ رو نمیزنم، لول اپ رو فعلا نمیزنم، البته چون داخل جاده هم نصفش سر اینه. نگاه کنید اینجا داخل جاده است، برای همین نمیزنمش. حالا بذارید بعدن دیگه میارمش ایورتر میزنمش. بهتون گفتم که چجوری هم تغییر میکنه. حالا این از این، بریم برای ادامهشون. اینجا این هم نوشته که باز دوباره دیوارتونه. اینجا هم این سری چیزا هن و اینجا هم در دیوار، روف، ولی اینا لول بالاتری هن. بعد اینجا هم که آپدیت چیزاتون رو دوباره پله و چیزاتون که لولش بالاتر میره. این دیگه برای موقعی که خیلی خفن بخواید خونه رو درست کنید. این هم باز دوباره سنگی مثلا، و اینجا هم دوباره لولش بالاتر میره، مثلا خیلی قوی تر میشه که رنگ بهتری هم میگیره. در دیوار اون چیزا که دیگه تا اینجا آپدیت میشن. حالا یه بخش مهم دیگه، بخش گاراژ. بخش گاراژی که میزنید در وهله اول گاراژ بهتون میده و اجزای موتور. اینو باید توضیح بهتون بدم، برم بالاتر. اینجا یه توضیح نیاز داره که دیگه مثلا همین بخش، حالا داخل ویدیو کوتاه همه اینا رو آموزش میدم. نگاه کنید موقعی که میزنید اینو بهتون میده. اینجا که اف میزنید کلا بهتون نشون میده که آقا این ماشینی که مثلا دارید اینقدر چیز داره، هلسش اینقدره، و اینا هم لولای بعدیشن که مثلا اینو میخواد، اینو میخواد که مثلا اون قدرت ماشین رو بالا میبره. گاراژ اول که میزنید موتور رو لول 1 بهتون میده، خود گاراژ هم بهتون میده. خب اینجا که میزنید لول 2 موتور رو بهتون میده. این از این. حالا این لول رو که بزنید ماشین رو بهتون میده، این دوتا ماشین رو بهتون میده، لول 1 هاشون هم بهتون میده. خب این هم از این خیلی عالیه. لول 2 موتور لول 3 میشه، این لول موتور لول 3 میشه. این گاراژی دیگه میتونید بسازید برای ماشیناتون و لول ماشیناتون بالاتر میره، فریمشون بالاتر میره، همون شاسی ماشین، چارچوب ماشین، موتور و باک بنزین و هندلینگش. این ماشین تراک جدید هم بهتون میده، توربو پیکاپ، که
حالا یا شاید توربوی میذارید رو ماشین یا پیکاپی بهتون میده که خیلی قویه. یه گاراژ جدیدم بهتون میده. بعد اینجا لول بعدیش لول آخر موتور بهتون میده، لول بعدی ماشین رو بهتون میده و لول تراک هم بهتون میده. یه لول تراک هم بهتون میده. اینجا یه لارج بهتون میده و کامیون رو بهتون میده و لول های آخر ماشین هم بهتون میده. لول های آخر ماشین رو نگاه کنید، مال ملیتری رو بهتون میده و مال چرخ مستر رو اونجور چیزا بهتون میده. بعد اینجا 4 ماشین رو بهتون میده. اینا رو برای همون سپر اونجور چیزا که تقویتی هم میده و در لول آخرم دیگه فول همه رو بهتون لول مکسشون میده. البته تا یه آپدیت 2 روز پیش ماشین، این دوتا ماشین اومده، اول فقط موتور بود، 2 روز پیش آپدیتی داد بازی تقریبا 2 گیگ و نیم بود و همه چیزا رو اضافه کرد. این بود از کل آموزشی که داشتیم. حالا من همه رو خودم باز نکردم ولی خب کلا گفتم آموزش بهتون بدم که دیگه این درخت دانش یا میمتیگ یا کریدال رو بدونید. دیگه چیزایی که نیاز باشه آموزش‌های بعدی کوتاه‌تر بهتون میگم و خیلی شسته رفته تر. خیلی ممنون که تا اینجا نگاه کردید. شاد و پیروز باشید. آدیوس.